با سلام و ادب بیننده‌های عزیز و ارجمند، هواداران فوتبال، اونهایی که بازی تیم ملی کشورمون رو در دایره مسابقه جام کاف 2025 منتظر بودند. امروز تیم ملی کشورمون در دایره دور دوم بازی‌های گروه زنده باش ای وطن تاجیکستانی آزادی من. حالا آغاز رقابت دور دوم مسابقه جام اسوسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی با اشتراک دسته‌های یکچین تاجیکستان و افغانستان است در ورزشگاه مرکزی شهر حصار. امیدوار هستیم که بعد از بازی اول فوتبالبازان تاجیک امروز میتوانند در این بازی بسیار هم حساس نتیجه خوب به دست آورند. اون موقع علیشیر جلیلوف نبود، ولی نبودن یک فوتبالبازی میانه میدان که بیشتر حمله های حریف را از همین موقع برطرف کند نرسید و باور داریم که امروز آمدن امیربек جورابویف در میانه میدان مشکل ها را در حیات دسته یکچینی فوتبال کشورمون برطرف میکند. خب انیس وینچنزو می باشد که به حیث سرمربی فعالیت میکند. حالا ببینید یک برخورد با اشتراکی بازیگر دسته افغانستان و دروازه‌بان ما اندک اشتباه هم بود و همون صحنه بازی مقابل هندوستان اندک تکرار هم شد، ولی امیدوار هستیم که دیگر این چیز تکرار نمیشود، زیرا در همون بازی سه عملکرد، سه حمله که فوتبالبازان دسته هندوستان داشتند و باعث بر آن شد که محافظتگران ما خوب بازی نکردند، دروازه‌بان ما خوب هنرنمایی نکرد، اون به گل تبدیل یافت. ولی حالا میبینیم که حمله به دروازه‌بان دلیر عزیزوف هم بود و جزیره‌های مالدیو و تیمور شرقی. حالا یک ضربه بسیار عالی علیشیر جلیلوف و ببینید که ضربه او از پهلوی دروازه بیرون میرود. علیشیر جلیلوف من گفتم که در بازی هندوستان در موقع خود نبود، اگر او در موقع اساسی خود باعث همچون بازیگری بازیساز پلی میکر هنرنمایی میکرد، شاید شرایط‌های گلزنی شاید چنین ضربه‌ها زیادتر انجام می‌شدند. حالا خیلی نزدیک بود کاپیتان امروزه دسته یکچین فوتبال کشورمون علیشیر جلیلوف، خیلی ضربه عالی، ببینید ضربه عالی و نزدیک بود که حساب بازی را در رقابت امروزه کشاید. شریف محمد باشد. حالا ادامه حمله فوتبالبازان ما شهرام سمیه بیا توجه میکنیم، بهتر میبود حمله را خوبتر ادامه میداد. احسان پنجشنبه و ضربه میزند، اما داور اشاره میکند که اینجا قاعده بازی در مقابل احسان پنجشنبه ویران کرده شده است در نزد جریمه‌گاه دسته افغانستان. بهترین امکانیت بود و عملکرد بود از سوی بازیگران ما. سمیف میتوانست حالا با حمله ادامه دهد و از روی سرعت میتوانست از بازیگران افغانستان هم گذرد، ولی توپ را نگاه داشت، بعداً پاس داد به احسان پنجشنبه. احسان هم تصمیم داشت که به کنار راست پاس دهد به رستم سایروف، اما با او مانع پیش آوردن بازیگران افغانستان و در این حالت میبینیم که او ضربه زد. خب امکانیت خوب هم است برای فوتبالبازان تیم ملی کشور. یک بار دیگر متوجه میشیم به اون پرتابی که به شهرام سمیف انجام داده شد. این یکی از امکانیت‌های خوب برای اینجا قاعده بازی رو ویران کرده است. یگان جای شک و شبهه نیست، بازیگر رقم 4 دسته افغانستان قاعده بازی رو ویران کرد و ضربه جریمه‌ای هم به نتیجه تو به دیوار دفاعی تیم حریف رسید. ادامه حمله ما از کنار راست میدان فرصت هست. حالا توجه میکنیم با فرصتی که برای بازیگران ما به میان میاد. علی جان کرامت زاده برای تیم ملی این کشور. ادامه حمله بازیگران ما پرتاب جریمه‌گاه و چگونه فرصت بود برای رستم سایروف. ارسال توپ هم خیلی عالی. حالا سمیف تلاش میکند برای دوباره برگرداندن توپ به اختیار فوتبالبازان کشورمون و زود پرتاب انجام داد، اما داور اشاره میکند که اینجا توپ را از نزد دروازه باید به بازی دارند، ولی شهرام سمیف دعوا میکند که توپ از بازیگر افغانستان از میدان بیرون شده بود. این دلیل امام نظرف بود دوستان عزیز که بسیار یک پاس خوب هم انجام داد. بارها ما اشاره میکردیم که این بازیگر باز استعداد که عضو دسته ریگارد هداز احسان پنجشنبه اولین ضربه کنجی در بازی امروز است. حالا توجه میکنیم با پرتاب احسان پنجشنبه، بسیار خوب و اما تو وارد دروازه نمیشود. چرا؟
به نظرم یگان بازیگری ما به توپ رسیدن نتوانست. پرتاب بسیار خوبی احسان پنجشنبه، شرایط خوبی گلزنی، خیلی امکانیت خوب و تنها یک رسش لازم بود تا توپ وارد دروازه افغانستان شود. البته دشوار است در میدان بازی کردن و آسان نیست موفق شدن و صاحب سه خال گردیدن، ولی امروز موظف هستند بازیگران ما. پرتابی امام نظرف و باز یک فرصت دیگر تو به دست بازیگر دسته افغانستان است و داور به نقطه 11 متر اشاره میکند پنالتی در دقیقه 22 رقابت. این بازی دوم تیم ملی کشورمون است که حالا ضربه پنالتی کار کرده می شود. خب شاید بازیگران افغانستان اشاره میکنند که تو به سمت دیگر میرفت، برای همین تعیین کردن ضربه 11 متر حجت نبود، ولی حالا این لحظه های تکرار نشون میدهد که حرکت توپ رو بازیگر رقم 4 دسته افغانستان سست‌تر کرد، محبوب حنیفی. بر اساس سیستم وار هست اینجا و باز این حالت تفتیش کرده می شود. از این چیز راهی گریز نیست، ولی داور قرقیزستانی حالا ضربه 11 متر تعیین کرد. بیاید متوجه می شویم به همین ضربه. حالا داور اجازه نمیدهد به نظرم برای اجرای ضربه جریمه‌وی 11 متر هم. این دفعه ضربه جریمه‌وی رو احسان پنجشنبه اجرا میکند. میبینیم که با هر اشاره ها رستم سایروف جانبی او اشاره میکند که به کدام طرف باید ضربه بزند. خیلی رستم سایروف در بازی مقابل هندوستان ضربه پنالتی را نزد. خب این هم میشه حتی معروف ترین بازیگران، بهترین بازیگران نمیتوانند ضربه 11 متر را اجرا کنند. اما حالا داور اشاره میکند که تفتیش جریان دارد. اشاره میکند که همه چیز خوب است، یعنی تعیین ضربه 11 متر از روی قانون قاعده هم هست. خب احسان پنجشنبه در نزد توپ، امیدوار هستیم که او ضربه جریمه‌وی را خوب اجرا کرده میتواند. ضربه احسان پنجشنبه و حساب شده می شود 1-0. فوتبالبازان دسته منتخب ما در دقیقه 24 رقابت با شرافت ضربه 11 متر پیشرفت می شوند و مؤلف گل احسان پنجشنبه می گردد. مدت ها بود که احسان پنجشنبه در حیث دسته یکچینی فوتبال کشورمون گل نمیزد. یک بر صفر. اکنون باید فوتبالبازان ما بار دیگر اثبات کنند در جریان رقابت که از جریان بازی هم امکانیتی رخنه کردنی در دروازه دسته حریف وجود دارد. ادامه حمله بازیگران ما باز هم احسان پنجشنبه با توپ احسان پس به کنار راست فرصت برای منوچهر سفرов وارد جریمه‌گاه می شود. بعداً پرتابی او امکانیت برای دلیر امام نظرов و چگونه دروازه‌بان افغانستان این وضعیت را رفع میکند. من گمان کردم که الکی تو وارد دروازه می شود، اما ضربه امام نظرов از سوی دروازه‌بان دسته افغانستان برگردانیده شد. بهترین امکانیت گلزنی در دقیقه 45 بازی دوستان عزیز. و ببینید حتی دروازه‌بان دسته افغانستان در لحظه آخرین دستش رو دراز کرد و این ضربه رو برگردانید. خیلی شانسی خوب بود برای دلیر امام نظرов. خود سر دادن، اما همیشه فوتبال دفاعی رو پیش گرفتن. شریف محمد از همین موقع حالا ضربه میزند و ضربهش بلندتر از دروازه تیم ملی ما بیرون می رود. بغیر از رستم یتیموف در حیث تیم ملی از میان اون دروازه‌بان‌هایی که بیشتر تجربه بازی رو در موسم امساله چمپیونات تاجیکستان داشتن این دلیر عزیزوف بود و در نمودن رستم یتیموف هم گمان می‌کردیم در مقابل هندوستان محض دلیر عزیزوف با میدان میاد، اما سرمربی محض نامزدی مهرالدین حسنوف رو
انتخاب کرد، با میدان آورد و امروز باشد با دلیر عزیزوف امکانیت داد. احسان پنجشنبه، تبریز اسلامov، Emilbek Jo'raboyev, Zoir Jo'raboyev, Jalilov. پس با کناری میدان ادامه حمله توسط دلیر امام نظرov. گزارش بسیار خوبی دلیر امام نظرov. پس با احسان، فرصت برای احسان، امکانیت، اما ضربه احسان پنجشنبه بلندتر می رود. همه کار رو این محافظتگر تیم ملیمون انجام داد، توپ را قبول کرد، یک نفر و دو نفر رو فریب داد، اما ضربهش خطا بود. دلیر امام نظرov هم خیلی عالی هنرنمایی کرد برای ادامه دادن حمله. و ببینید چگونه خوب هنرنمایی کرد احسان پنجشنبه. اندک ضربه رو اگر پستر انجام میداد امکانیت بود. در سال 2025 تیم ملی کشورمون طبع میبینیم بازی نوبتی خود را برگزار کرده ایستاده است. اصلا برای دسته حالا یک فرصت بسیار خوب برای احسان و ضربه خوب احسان پنجشنبه. دروازه‌بان فیصل حمیدی این ضربه رو برمیگرداند. از مسافه دور احسان پنجشنبه دروازه رو نشان گرفت و با یک حرکتی دروازه‌بان افغانستان این حمله برطرف شد. شاید امکانیتی پستی هم نبود با حمله‌گران و احسان تصمیم گرفت که ضربه رو اجرا کند. سمیف از میان چند نفر احسان پنجشنبه، فرصت برای احسان و این دفعه هم ضربه احسان و توپ از پهلوی دروازه دسته افغانستان از میدان بیرون می شود. خیلی نزدیک شده ایستاده است احسان پنجشنبه برای باز هم پرویزجان عمرباyev. پرتابی بلندی و امکانیت ضربه زنی هست. احسان پنجشنبه، فرصت، حالا ضربه و چگونه امکانیتی خوب بود. این شهرام سمیف بود دوستان عزیز که توپ را به کنج دروازه دسته افغانستان روان کرد، ولی توپ از پهلوی دروازه فیصل حمیدی از میدان بیرون شد. توجه کنید امروز خیلی زیاد فرصت های گلزنی داشتیم. ضربه خوب اما اندکی دورتر از پهلوی دروازه دسته افغانستان. البته بازیگران افغانستان حالا یک اشتباه خیلی هم جدی دروازه بازیگری دسته افغانستان، اما چگونه فرصت را استفاده نمیبرد شهرام سمیف. شرایط 100% گلزنی برای حملهگری دسته یکچین کشورمون. بیاید توجه میکنیم شریف محمد هم به اشتباه راه میدهد. احسان پنجشنبه بود که این اشتباه را خیلی خوب استفاده کرد، اما ببینید ضربه به کجا زده می شود. اگر ما چنین وضعیت های خوبی گلزنی رو استفاده کرده نتوانیم، خیلی ضربه سخت خواهد بود، برای گل‌های خیلی زیاد داده می شود. تصور کنید در دور اخیر، البته این چیز خیلی دشوار است، ولی فوتبال است، این یک بازی است. اگر پیروز شویم در مقابل ایران، حالا فرصت برای پرویزجان عمرباyev. سمیف چیکار میکند و باز هم ضربه او خطا می رود. پرویزجان عمرباyev تمام کار را انجام داد که یک شرایط خوبی گلزنی برای تیم ملیمون فراهم آورد. من فکر میکنم حالا برای گل شکیلرز مهم است که باز حملهگران ایلوگی رو با میدان برآورد. ما در کرسی احتیاطی داریم حملهگرانی که قرار دادن: شریدین بابایف، نوریدین همراقولوف و باز سنت الله اسماعیلوف. پسی بسیار خوبی پرویزجان عمرباyev. شهرام سمیف توپ رو ما خطر رو احساس نکنیم، فشار رو احساس نکنیم، حتما باید یکی از فرصت ها با گل انجام میافت. ولو ضربه بسیار سخت و دلیر عزیزوف ببینید با مشکلی این وضعیت رو رفع کرد. من فکر میکنم که این اولین سیف بود که یک وضعیت خفناک گلزنی بازیگران افغانستان رو دروازه‌بان تیم ملی ما برطرف کرده توانست. اصلا ترکیب رویی هم بسیار از جانب بازیگران افغانستان خوب به راه مانده شد
با پای چپ ضربه رو اجرا کرد بازیگر رقم 10 توفیق اسکندری. دلیر عزیزوف خیلی مادی اول باشد تا مخلصان هم بدونند که سبب باخت یا ناکامی چی است. ادامه حمله فوتبالبازان ما علیشر جلیلов پس به کنار میدان امام نظرов فرصت برای بازیگران ما علیشر اوی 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 چگونه فرصتی 100% گلزنی بود ولی تو برای محافظتگری دسته افغانستان رسید. بهترین امکانیت بود باز هم اونجا در لحظه آخرین احسان پنجشنبه پس داد. بله با علیشر جلیلov ضربه زد تو با شریف محمد رسید. شاید بازیگران ما گمان کردن که تو با دست کاپیتان افغانستان رسیده است. بیاد بار دیگر این لحظه رو میبینیم. نه با کتفش رسید. ضربه با کتف شریف محمد رسید. تیم ملی دعوت نمیشه. حتی فوتبالبازان با تجربه هم است. هفتمین ضربه کنجی برای بازیگران ما. پردیجان عمرباyev پرتابی عمرباyev و فرصت بسیار خوب بود. اینجا هم ضربه کنجی برای بازیگران ما. حالا دو بازیگر احتیاطی که به میدان می آیند، یکی در خط نیم محافظه کنار و دیگری در خط حمله. خب ضربه کنجی رو بار دیگر میبینیم. فشار می آورن فوتبالبازان ما. فشار بسیار هم خوب بود. توپروایی بسیار هم عالی. احسان پنجشنبه پس ضربه و گل. شروانی ماباچف دقیقه 93 رقابت و حساب 2-0. فوتبالباز دسته رگارتاداز و تیم ملی کشور شروانی ماباچف در دقیقه 3 ایلوگی توپ دومی دسته منتخب کشورمان را با پاس احسان پنجشنبه به دروازه دسته افغانستان روان میکند و این بسیار مهم بود. خیلی بر وقت بعد فوتبالبازان ما گل دوم رو میزدند ولی فرصت ها خوب استفاده نشدند، ضربه ها به هدف نرسیدند. پس گل آور به نام احسان پنجشنبه تعلق دارد. دو بر صفر. به توجه میکنیم توپ روایی بسیار عالی بود. پس احسان پنجشنبه و ماباچف به خطا اون رو به درون دروازه افغانستان روان کرد و حساب رو 2-0 نمود. و فکر میکنم روز می شود با حساب 2-0 و اکنون منتظر می شویم بازی در مقابل ایران را که روز 4 سپتامبر برگزار می شود. در این میان روز 3 سپتامبر تیم المپیک کشورمون باز یک بازی دارد دوستان عزیز که این بازی در دوشنبه صورت می گیرد. این بازی هم بسیار حساس، بازی انتخابی روخت به جام آسیا و امیدوار می شویم که در مقابل ایران تیم ما آمادگی خوبتر می بیند و می تواند نتیجه خوبتر به دست آورد و همه چیز از بازی در مقابل تیم منتخب ایران هم وابستگی کلان دارد که راه ما تا کجا در این مسابقه ادامه میکنند. گل های احسان پنجشنبه و شروانی ماباچف پیروزی ارزشمند تیم ملی فوتبال کشورمان را در مقابل افغانستان تامین کرد. من بابا خالمرزاده و جمعی همکاران تکنیکی هم این بازی را برای شما پیشکش کردیم. تا گزارش های نوبتی صحتمند و پیروز باشید. همیشه تیم ملی را در چنین بازی ها دستگیری نمایید. خیر.